السلام علیکم. خوما دمی روزا دمینه ازرا بحث زیبو بسیار داغه اگرچه بسیار گپی بد دادن مما نمگم هر غیره از مو مشکل خبر چیه هر غیره برادر دی بحث داخل شده وقت دلایل هم یار از برای خدا همیاتی دیگه کس چطور شما کوشش نراتی خود ثابت کنی همیتا چطور مشه یار آتی دیگه کس تو 1 کروڑ دلیل بدی کی یک روز مو د خنیزی رفتی از این خاطر آتی ما یک روزی مرا یک دانه بادام داد با خوردم از این خاطر آتی ما یک روزی مرا یک دانه ټیکی داد از این خاطر آتی ما می خو نامشه نه اون روز یک دختر اونجا پریس کانفرنس کرد خط خانواری کو جنجالی ملکیت داره جنجال جایداد داره مگه ما که بابای ندارم سرفراز بکتی بابای من وہ ٹھیک ہے بیچارہ کس نداره شاید کوشش کرده میتونه چاپلوسی کنه مشکل شده لیکن این تر یتنا مشاه پاکستان دیگه تفصیل دیگه قید بگیم روز خالی یک جمله مگم در پاکستان که است هر قوم از دیهات کی بر میشه یا د اسکول کې داخل میشه مکتب کې شامل میشه تحصیل کا دور کې شروع منه کوشش منه کہ اردو بگه اگر پنجابی هم اردو میگه اگر سندھی هم اردو میگه اگر اوگویا هم اردو میگه اگر بلوچ اگر براوی پاکستان تابال 16 زبور در رسمیت شناخته نه این 16 زبور 16 شازره آذرگیه دیگه مجله ادبیات از اسلام آباد چاپ شد دمو 1990 یک مجله سالانه اینا چاپ میکرد یا سال یک دانه چاپ میکرد خبر نی بسیار ضخیم کتاب بود بسیار کٹا کتاب بود دیگه منی از ما خواندم که پروفسور شرافت عباس یک مرتکه اردو زبانه در حیدرآباد متولد شده یا نیلغگی خو از هندوستان که همده در حیدرآباد کی تشده حیدرآباد آذرگو بوده در سند حیدرآباد سند قدز وقت تشده کونا ازرا اصلی آذرگی مو گفت از آذرگی کلمه میگی از خاطر زبان تحصیلی از ما اردو زبانی دولتی ما اردوی در پاکستان نه زبانی حکومت قومی زبانی پاکستان اردوی قدس ما یک بلوک زبانا گشت شده دیگه در پاکستان بخیه متره قد هر زبو اردو گشت شده قد هر زبو دیگه هر کس حالی کوشش نه که خود تعلیم یافته نشو بده به خاطر ازی که از زبان خود ننگ مخره پوره پاکستان میتره از زبان خود ننگ مخره بس در اردو کوشش نه گپ بگیم دیگه ما پرار سال که گلگیت رفته ما مازرگون گلگیت خو بیچارگو چون که از اونجا قد خاتونو نام ده مرتکو تا نام ده اونا هم کسته آذرگی یاد نداره زبان زنار شینا مگه این زبان یک زبانای پاکستانه که در رسمیت شناخته شده لیکن اونا یعنی اولاتایش تمام اردو میگه پاکستان یک اینمی مشکل است هر کس کی درس خوانده زبان مادری خیلی نه از او خجالت میکشه نه اردو خبر ندارم که اردو چی خاصیت داره تمام پیش اردو شعرگیره دیگه پیش اردو سری بیخی تایه سعادت حسن منٹو یک نویسنده بسیار نویسنده چیز بگم دانپاره هم نه یک نویسنده که همیشه راست میگفت پرستگوی آذرگی میگه یک نویسنده بسیار پرستگوی بیخی کلو کتاب نوشته کرده بیخی هر چیز رو پست کنده نوشته کرده ای در بی بی سی 40 سال پیش بود برنامه او زمان رادیو مردم قدر گوش کردم گفت که سعادت حسن منٹو مگه د بل زبان بحث بود که پاکستان اگر چې د پاکستان د قانون اساسی شی که پاکستان باید تمام کارهای دولتی د اردو شنه مگر اینجا د انگلیش نه چون که انگلیش بلیزی پاکستان هندوستان چند صد سال حکومت کرده و ایتر در ریشه ازی خود خداونده کی پرسان نکو حالا خو انگلیش مردم د افتخار یاد میگره تمام دنیا لیکن پاکستان از خاطر که تحت غلام انگلیس منده هر چیز را کوشش نه د انگلیسی بگه نه دیگه
یہ کہتا سعادت حسن منٹو بی بی سی کی بحث بدک ابو رضا علی عابدی بشار رائے خادم برنامه اردو وہ مگفتک کی سعادت حسن منٹو گفتک کی وقت کی پنجابی اردو مگیا دا نظر از ما کی دروغ مگیا وقت بگی دروغ مگیا یہ نا کمائی دی گبر خوب تغور بو گوش کنا ہر کس کی زبون مادری خو ننگ خورده زبون درسی خورا اختیار منا و امروز شما ما دا تمام هر چی که شما بگین ما درش قسم مخورم امی یگو دنا حضره یگو دنا حضره شما که چی نقل کن بگی قدی وقت فارسی بگی آخر چی توقع ازرگیزدان چی برمشه ما دا افغانستان بندی بودم امی احمدی او برده گفتی گو ملا دا قوم پایخ مایده کدد مو پرسان چی رفتی گفتی موقتی آقای شیخ فلانی هیچ طور شد پای چطور مایده شد گفت داشتم میرفتم سرم پایین بود گفت فکر میکردم چیزای با یادم آمد گفت داشتم میرفتم یه مرتبه بوغ اتوبوس شنیدم پریدم خیلی وار خطا شدم خیلی ترسیدم گفت ماشین عقب میومد من هم عقب میرفتم های می آمد عقب من هم های میرفتم عقب گفت یک دفعه پریدم من لوده مور گفت او پایز درد نمایدش مور از خنده جگر درد کدد خوی علم خدا بیامرزه سر قادر کرکین گفت جامعه شناسی درس میداد دیگری کالج لکچرار بود گفت درس دم آخر گفت کم دیس کو ٹھاک تدک متباشر چاک رکھ ایشت پس لجائشی گفت جب معاشرہ اس نہج پر پہنچ گیا تو سب پھر کرتا خراب ہو جاتا ہے ہو اینالی قوما ہر آزار کی تو بینگرنی کی ایرانی مگا یا قابلی مگا نا از ایک نیک جایشی خورو استای قچیق شی خورو یازرگی سر خبرنا هر چی که فارسی یاد چرا اید طبیعیه اید خونشیه اید رقشیه اید استغونشیه حاضرگی لہذا اینی گب از مرد یاد خو بگیرن ما زباد سلسله وار دبلی زبو گب مگم زبان شناس نیم از نگاه زبان شناسی گب نمگم از نگاه جامعه شناسی گب مگم انشاءاللہ بلی زبو مگا کہ ہر پنجابی کی اردو مگیا دا نظر دا میا کی وہ دروغ مگیا ما انمی گبر مگم ہر آزلا کی فارسی مگیا 100% وہ دروغ مگیا چرا زبان مادری شی فارسی نہیں ہے سلامت بشین